الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمین. تمام صفات و ستایش ها خاص برای الله متعال رب العالمین که پروردگار جهانیان است. الرحمن الرحیم که بسیار بخشنده و مهربانه. مالک یوم الدین صاحب روز جزای. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ای الله خاص تو را عبادت میکنیم و خاص تو را از تو یاری میطلبیم. اهدنا الصراط المستقیم. ای بار پروردگارا الها ما را به راه راست هدایت بفرما. اهدنا الصراط المستقیم. خدایا ما را به راه راست هدایت فرما. راه راست راه اسلامه. ما را بر راه راست هدایت بفرما. خود هدایت به دو رقمه. یک هدایت به معنای ارائت الطریق یا نشان دادن راه، یک هدایت الموصله هدایت رساننده به مقصده. ما دو رقم هدایت داریم. یک رقم هدایت به معنای راه نشان دادنه. برای میگن این راهه این چاهه، حالا که کی میره کی نمیره او بس سوایه. از این نظر خداوند متعال همه انسان را هدایت کرده. الله متعال توسط انبیاء علیهم السلام همه انسان ها هدایت شدن، یعنی به همه انسان ها راه نشان داده شده. این رقم هدایت برای همه هست. اما هدایت دوم که هدایتی که انسان به مقصد برسه یا هدایت موصله که میگن، این هدایت نصیب انسان های شده که عملا در مسیر راست حرکت کردن یا کسانی که به انبیاء علیهم السلام ایمان آوردن. ما و شما کسانی که قرآن رو میخونین یا هر کسی که قرآن رو میخونه خب هدایت شده هست، هم راه برای نشان داده شده و هم عملا مسلمان شده، چون مسلمان است که قرآن میخونه. و همین خاطر ما و شما میگیم اهدنا الصراط المستقیم. ای بار خدای ما رو به راه راست هدایت بفرما. اینجا که مفسرین میگن مراد ما از این که ما رو بر راه راست هدایت بفرما، یعنی این که ما رو بر راه راست همیشه داشته باش. حالا هستیم اما ای که فردا باشیم یا نباشیم والعیاذ بالله، این خیلی خطرناکه و دار و مدار اعمال انسان به خواتیم انسانه. نشه که 40 سال مسلمان بودیم سال 41 الله خدای نکرده منحرف بشیم و این الله متعال خود حساب میدونه. اینجا که روزانه بارها بار ما در نماز یا در سوره فاتحه دعا میکنیم که ای الله راه راست بر ما نشان بده یا ما بر راه راست همیشگی داشته باش. اهدنا الصراط المستقیم. هدایت بر دو رقمه. یک هدایت فطری و جبلیه که انسان فطرتاً بعضی چیزا هدایت شده از جانب خداوند متعال برای داده شده. اعطا کل شیء خلقه ثم هدی. الله متعال هر چیز را آفریده بعد از هدایت کرده. این هم هدایت فطریه. بهترین نمونه برای هدایت فطری همینه که طفل وقتی که به دنیا میایه بدون که کسی برای یاد بده پستان مادر رو میگیره. صحیح شد؟ چند روز تیر میشه میبینیم که دنبال غذا یا دنبال شیر میده. اینا در فطرت انسان بعضی چیزای گذاشته. در فطرت ما نهاده شده که ما کسی که برای ما خدمت بکنه او دوست داره. در فطرت انسان ها گذاشته شده و این رقم هدایت در حیوانات هم هست. حیوانات این رقم هدایت دارن، میفهمن که چی رقم به دنیا که میان چه کار بکنن، چی رقم زنده بمونن، چی رقم قدم بگذارن، چی رقم توالد و تناسل صورت بگیره و امثالی. اما یک هدایت کسبی داره. هدایت کسبی به کسب محتاجه، یعنی انسان خودی و دنبال هدایت میره تا هدایت بشه. به این هدایت کسبی که انسان خودی رو به دست میاره 4 مرحله یا 4 مرتبه علما ذکر کردن. این هدایت 4 مرتبه داره. چی رقم یک انسان هدایت میشه؟
مرتبه اول مرتبه انابت. مرتبه انابت یعنی شوق حق در دل انسان پیدا باشه. این اولین مرحله. یا نفر با خود فیصله کرده باشه که ای الله هر چیزی که حق بود من رو قبول میکنم. مسیحی، یهودی، بت پرست، ظالم، بدبخت، هر چیزی که هست. اولین مرحله هدایت اینه که می آدم خود فیصله بکنه که ای الله من دنبال حق میرم. یا از نظر عقلی با خودم تصمیم گرفته باشه که هر چیزی که به نظر من حق بود من به اون طرف میرم. این اولین گام یا اولین قدم یا اولین مرحله از مراحل هدایته که در قرآن مجید این به نام انابت الله مطالعات کرده. و به اختیار انسانه. انسان به اختیار خود فیصله میکنه که حق را قبول بکنه یا نکنه. من در اول درس برای شما گفتم به پیش قرآن مجید ما اگر خواسته باشیم قرآن ما رو هدایت بکنه، مشکلات ما رو گم بکنه، اولین گپ اینه که فیصله بکنه ای قرآن، ای الله ما وعده میکنم که هر چیزی که برای ما ثابت شد حق ما قبول بود. درسته؟ اما بعضی از انسان‌ها این مرحله از انابت یا هدایت ندارن. مثلا جلویتر میگه من عادت دارم که همین کار رو میکنم و چون عادت دارم همین کار رو میکنم، خوب بگه بد بگن خوش بشن نشن من این کار رو میکنم. متاسفانه در بین ما بعضی وقتا میبینیم بعضی انسان‌ها چی میگن، بعضی انسان‌ها متاسفانه چی میگن، میگه اگر فلانی خونه کعبه رو نشون نده قبول نمیکنم، با خط قرآن هم آماده باشه قبول نمیکنم، پیغمبر زنده شه بره میگه قبول نمیکنم. خب نعوذ بالله کسی که این رقم گپ میگه خود چی رقم ما هدایت بشه؟ این که دروازه هدایت رو خود بر خود بسته کرده. مشرکین عرب ضدیا و انادیا که بودن که بعدن یاد اینا رو میکنه اینا همین رقم میگفتن، گوشاخور میگرفتن میگفتن ما بگه پاتوی ضرورت نداریم، ما نمیشنویم اصلا. خب وقتی که نمیشنویم خود هدایت چی رقم مهم میشه؟ اولین مرحله از مراحل هدایت انابته. شوق حق پرستی یا حق قبول کردن در انسان پیدا بشه. خدای هر چی حق بود ما قبول میکنیم. یا اگر خدا را منوز قبول نداره نعوذ بالله با خود فیصله کرده باشه اگر برام ثابت شد خدای هست ما قبول میکنم، اگر ثابت شد این کار خوب انجام میدم، ثابت شد این کار بعد این انجام نمیدم. این اولین مرحله که ان شاء الله ما و شما در کل این مرحله خوب پشت سر گذاشتیم، لکن در مسائل جزئی هم همیشه باید اینمی انابت در وجود ما باشه که هر چیزی که ثابت شد حق قبول ما قبول داریم. دومین مرحله از مراحل هدایت توفیق یا بر همون مسیر رفتن. مرحله اول به اختیار نفره، به اختیار خود آدم دنبال حق میگرده. مرحله دوم دیگه الله متعال باز توفیق میده. پروردگار گفته و یهدی الیه من اناب. الله متعال کسی رو هدایت میکنه که انابت در وجود او باشه. حالا ما میگیم آیات زیاد از قرآن مجید میایه با آینده دیگه اونا باز توضیح لازم نداره و به همین مناسبت خوبه که اشاره بکنم که بعض از چیزای که ما و شما به تفصیل میگن ان شاء الله اینا رو دیگه با حافظا بسپرین، باز دیگه که آمد باز اینا رو دیگه توضیح نمیدین، یک دفعه توضیح داده شد بس. از جمله همین مسئله ما و شما میخوانیم که خداوند متعال میگه من هدایت میکنم من گمراه میکنم. خدا هدایت میکنه خدا گمراه میکنه. وقتی خدا هدایت میکنه خب من دیگه چیکار کنم؟ خدا من هدایت کرده، خدا ابو جهل رو گمراه کرده، پس در نتیجه نه من سلامتم نه ملامت نه رقم نیه. الله متعال هدایت کی هدایت میکنه؟ کسی که در وجود او انابت باشه. و یهدی الیه من اناب. خدا الله گفته توفیق هدایت رو کسی میده که او حق پرست باشه، حق طلب باشه، فیصله کرده باشه که من حق رو قبول میکنم. الله متعال توفیق نصیب او میکنه. این مرحله دومه که الله هدایت توفیق انسان میکنه، نصیبی میکنه و در نتیجه کلمه طیبه لا اله الا الله محمد رسول الله رو به زبان میاره و در مسیر راست چیکار میشه؟ روان میشه. بعد از اینکه این کلمه رو گفت باز یک مرحله دیگه میایه، استقامت بر هدایت. ان الذين قالوا ربنا الله، کسانی که گفتن پروردگار ما الله است، بعد از چیکار کردن؟ ثم استقاموا، به گپ که گفتن استقامت کردن، بموندن به میرکن. چون میگویم مسلمانم بلرزم که دارن مشکلات لا اله را. این لا اله الا الله گفتن مشکلات رو بار میاره. رسول الله صلی الله علیه و سلم امین بودن در بین عربا، امانتا خود پیش را میگذاشتن، اعتماد کامل داشتن، محرم راز نبودن، افتخار میکردن به این جوان خود. یعنی که گفتن قولوا لا اله الا الله تفلحوا، بعدن چیکار شدن؟ جادوگر شدن، دروغگو شدن، کذاب شدن، بدبخت، ده ها لقب دیگر هم نسبت دادن.
وقتی به مسیر راه راست انسان آمد، اگه 4 تا آدم رو تعریف بکنن با چند تا دیگه یک سر آدم رو چکار میکنن؟ ضربه میزنن. عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنه از بین یهودی‌ها آمد، مسلمان شد. برای رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت اگر اجازه بدین من این رقم مسلمان نمیشم، من مسلمان هستم. خب باشه که به پیش قومم یا پیش کلونا یک دفعه معلوم بشه چی رقمه. خب چیکار میکنی؟ چی؟ یهودی‌ها کلونا همه جمع بودن، گفتن در رابطه عبدالله ابن سلام چی میگین؟ گفتن این خیلی عالم بزرگیه، این خیلی آدم نیکیه، پدر و بابا و آبا و اجداد اینا مردمان شریفی بودن، مردمان نیکی بودن. عبدالله ابن سلام بیرون شد، گفت من مسلمان شدم، لا اله الا الله محمد رسول الله. گفتن خود و بعد پدر و بابا و بعد بود. انسان که مسلمان میشه امیر کعبه، فلانی تا دیروز نماز نمیخونده کسی هیچ چی بره نمیگه، این جامعه امیر کعبه، جامعه شیطانای جامعه امیر کعبه. تا دیروز که نماز نمیخونه کسی بره کار نداشت. نصیحت یک بنده خدای بره تاثیر کرد، نماز هم میخونه، روزه هم میگیره، ذکر خدا را میکنه، نماز آخر کم طولانی تر میگیره، 4 تا شیطان میبینه از 4 طرف به طرف از نگاه میکنه. خدا میدونه این به کدوم جهت رفت، این چکار شد، این چون وهابی شد، این چون بیدین شد، این چون از امریکا پول میگیره، این از انگلیس پول میگیره. این ناجوان تا دیروز که نماز نمیخون چرا نمیگفتی؟ همین قدر آدم بینماز، ظالم، مستبد، سودخور، مردارخور به کوچه و بازاره، تو به همینا کار نداره. همین بیچاره 20 سال 25 سال 30 سال عمره، همین که به این طرف آمد دیر باز بد میگی. این هدایت اگه درسته که دوستای داره دشمنای هم داره، برادن گپ میزنن و این گپ رو به شما و به من نمیزنن. به همین خاطر خوبه که اینم بفهمید. مبادا از توقع داشته باشین 4 تا شما رو به کوچه تعریف کنه که اولا اینا درس تفسیر میخونن، خیر بینه اولا خیلی کار میکنن، شما بار از دوی شما کم میکنین، شما یاد میگیرین باز به ما یاد میدین. نه، خیلی گپای برای شما میزنن. اگر 4 تا بگه آفرین، 10 تا دیگه 100 گپ. خدا میدونه که اینا چی میگیرن از اینجا، خدا میدونه چی تقسیم میشه به اونجا، خدا میدونه بی درس میگه چی تقسیم میشه، باز خدا میدونه این دیگه چی هدفی باشه. ما چون بی تشنگی و گریسنگی و بی ذلگی چی هدف ما باشه؟ نه دل خور همون چیا میگن جگر شیر نداری سفر عشق مرو. حالا انسان که هدایت رو ما قبول بکنه جگر میبره داشته باشه، گپ میزنن برادر خونسا هر چی دل نمایه بر شما میگن. یکی کافر میگه، یکی بدبخت میگه، یکی امریکایی میگه، یکی انگلیسی میگه، یکی دیگه میگه، یکی دیگه بگه آزاد، دست آزاد بگه. چیزی که از الله تو امتحان مایه بکنه. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، استقامت به کار داره، فامیل به سمت تاثیر منفی نگذاره، جامعه تاثیر منفی نگذاره، فلان فیلم دوباره تو خراب نکنه. اگر این اسلام و مسلمان شدن به اقتصادت ضرر کرد باز بیرون نری. زکات دادی یک دفعه 6 ماه بعد دیدی فایده نکرد، یک شیطانی به تو بگه همین زکات رو نگفتم نده. یک کسی یک شوخی میگه شاید هم راست بوده باشه، خب بخیال میکنم شوخیه. یک بنده خدا هیچی نماز نمیخونه، آخر سابق یاد داشتن امیر استفاده و کلانا و مولیسه با زور وزیر به نماز میآوردن، رفتن این به زور به نماز آوردن. گفت من ذکر به نماز آوردن، همین که به نماز اوله که بوم رو خمایه بخونم که به سجده رفت عقرب پینا که زیر بزد. بعضی از اون جره بدر شده دوام بداد. من نگفتم نماز به من نمیاد، من این مدتا نماز نخونم عقرب مر نیش نزدان نیش میزنه. گاهی وقت امیر کم گاهی وقتا یاد شما باشه. همین جا این گپرم برای شما بگم، متاسفانه بعضی دین رو تبلیغ میکنن، دین رو خیلی نمیفهمن. به یک رقم تبلیغ میکنن که اگه به دین آمدی زندگی تو هم برابر میشه، کاروبار تو هم برابر میشه، سرمایه تو هم زیاد میشه. نه حتمی نیست. گاهی وقتا تو آدم به دیندار که میشی معامله تو به هم میخوره. تو آدم که خوب میشی برای راست که برابر میشی، میبینی زن تو، شوهر تو، بچه تو، دختر تو، پدر، مادر اینا خودتو زد میشن. آدمای خوبی دارین، آدمای نیکی دارین، برای راسته شده حالا قضیه به طلاق کشیده شده. حتمی نیست. گاهی وقتا به اسلام میای ضرر میکنی. تا دیروز تو مورد قدر قرار میدادن، امروز که بیاید مسلمان شدی مشکلات داره. میگن در غرب آزادی داستان کسانی که مسلمان میشن در غرب شما بخونید. غرب به حد آزادیه که والعیاذ بالله خبر دارین در خیلی از کشورها مرد یا زن که با هم تعامل جنسی دارن، خودم ازدواج میکنن، آزاد هر کس هر کاری میکنه، کسی برای کار نداره. به همین درجه آزاده. برهنه هم اگر کسی بتا کوچه و سرک و مت تظاهرات کرد کسی به هم کار نداره. لکن گلدسته مسجد مگر بلند نباشه، زن به فرانسه حجاب مگر نداشته باشه، برهنه باشه که نداره، حجاب مگر نداشته باشه.
چرا؟ چون به اینجا دیگه شیطان دست به کاره. بگو آدم برهنه شیطان چی کار داره؟ شیطان خود برهنه کرده از بیشتر چی کار بکنه؟ نه، این دختره که در فرانسه حجاب داره، شیطان تمام نفرا خود مسلم میکنه که این بگنام از حجاب بندازن. این چی کار میکنن؟ از حجاب بندازن. چند وقت پیش یک فکری نبود، واقعیت بود. کشورهای اسلامی هم که متاسفانه کافرها به حکومت میکنن و بیدینا به حکومت میکنن، امیر قمه. تونس پادشاه ظالم قبلی خیلی آدم بدبختی بود. مردم مسلمان تونس خدا نجات داد. امید که رو به طرف خوبی ان شاء الله برن. اگر رو به طرف خوبی هم نرن، هم بدی هم که کم شد، خیلی کارهای میکرد ظالم. یک از جمله نماز خوندن برای مسلمانا کارت میداد. این کارت تو بگیر، به همین مسجدی که تو کارت داری اجازه نماز خوندن داری، به دیگه جا نه. مثلا یک نفر به این منطقه دکونی بود، خونه و بنوار مثال فرض کنین به طرف نمبر 1 بود، صحیح شد. یک وظیفه دیگه داشت به عنوان مثال به طرف مثلا قلوردو داشت، قلوردوی سابق. این آدم خب هر نماز رو به یک جای، نه از یک جا کارت بره میدادن، به همین مسجد به نماز بیای، دیگه به هیچ مسجد اجازه نماز خوندن نداری. کشورم کشور اسلامی، مردم هم مسلمان. زنا و فساد و فحشا آزاد بود، لکن دو همسرداری یا تعدد ازواج منع بود. نفر گرفتن، پلیس ایر بگرفت و زن رفت شکایت کرد که چیکار شده؟ هیچی. این زندگی گرفته، به زندگی گرفتن خود ناجایزه، حرامه، اجازه نداره، قانون منع میکنه. این بیچاره که بگرفتن تو متهم داره پلیس، تو چرا بگرفتین؟ چی گفت؟ هیچی. تو به اینجا زن دوم گرفتید، قانون اجازه نمیده. گفت من نگرفتم. گفتم 5-6 ماه میشه هر شب به خونه میری. گفت نه این رفیق منه، نعوذ بالله من خودی زنا میکنم. گفتم آی تو که باشه قبل نداره، برو ما که تو زن گرفتی. این رقمه. گاهی وقتا به اسلام این هم فشار هم میه. زنا میکنی جایزه، حرام میخوری جایزه، اما این کار اگر کردی باز مشکل داری. این شیطان به هر جای هست، این شیطان به خونه ما هم هست، این شیطان به کوچه و بازار ما هم هست. به هدایت که آمدی شیطان تو نمیگذاره به اینجا. وقتی که نمیگذاره اینجا که استقامت باید بکنی. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، به مولد بموندن 1 سال 2 سال 50 سال 100 سال عمر کردن، به مو ربنا الله خب بموندن. یه حوادثی که سر ما و شما میایه، به همین 30-40 ساله که اکثریت ما و شما یاد میدیم 10 رقم حکومت و 10 رقم نظام و 10 رقم وضعیت بگشت، یک من اینه که هدایت ها رو نگاه کنه. آیا مردم به خاطر پادشاه مسلمانه یا نه از قلب مسلمانه؟ آیا مردم مسلمانه که برای فایده میرسه یا نه اگر برای ضرر هم میرسه مسلمان میمونه؟ ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. استقامت مرحله سوم هدایت. مرحله 4 هدایت چیه؟ ربط القلب. ربط القلب یعنی چی؟ ربط القلب یعنی که ایمان یا این هدایت خود به قلب آدم پیچ بده. به گونه میشه که تا زمانی که این ایمان به قلب یعنی تو پیچیده که هیچ چیز جدا نمیشه. این چکه هم بکنی از هدایت بیرون نمیشه، یا هدایت از این جدا نمیشه. الله تعالی در رابطه با اصحاب کهف میگه انهم فتیه آمنوا بربهم وزدناهم هدی. اینا ایمان آوردن، ما هدایت اینا رو زیاد کردیم. چه کار شد بالاخره؟ و ربطنا علی قلوبهم. ربط القلب در اینا ایجاد شد. ربط القلب ایجاد شد که حاضر شدن از زندگی و از سرمایه و از خانواده و از پادشاهی و از همه بگذرن و از ایمان نگذاشتن. صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم هم به همین مقام رسیده بودن. الله در سوره حجرات میگه و زینه فی قلوبکم و کره الیکم الکفر والفسوق والعصیان حبب الیکم الایمان. ایمان دیگه برای شما محبوب قرار داده شده. شما ایمان رو خوش دارین، نماز و روزه و صداقت و راستی رو خوش دارین، کارهای بد برای شما دیگه ناپسند شده، بد شما میآید اینا. در نتیجه دیگه ثوابت دروغ نمیگه، چکه میکنن لکن از ایمان نمیگرده. ولست ابالی حین اقتل مؤمنا و ای جنب کان فی الله مستعی. تو پروایی ندارم که وقتی که مرد میکشن مرد به کدو پهلو میندازین. مهم همینه که در راه خدا کشته میشن. در راه خدا که کشته شده می پروا رو ندارم. مشرکین ما سر خود یک صحابی سرتیری تیار کنن، بگیرتن اسیر کردن، تو رو به همین جوان میکشین. میبینی الان ما تو رو بکشن، هم تماشا میکنن، تو رو به دار میکشین. آیا خوش داری که تو رو رها کنین و به جای تو نعوذ بالله محمد رسول الله رو بیارن اینجا بکشین؟ چون او تو رو به همین روز آورده. صحابی چی میگه به جوابی؟ میگه به والله العظیم
مر به همین جگاه به دار میکشین، اعدام میکنین، خوش دارم مر بکشین، به پای مبارک رسول الله صلی الله علیه وسلم خار نخله، خار هم به پای مبارک نخله. ربط القلب دیر میگن ایمان به همین درجه میکشیم تو رنجور بکشتیم. در امتهای گذشته میگم کسایی بود رسول الله صلی الله علیه وسلم به صحابه میگن امتهای گذشته کسانی بود که اینا به خاطر که ایمان آوردن چار میکندن، اینا تا نصفه به داخل چا میکردن، اینا رو میزدن، اینا رو از وسط دو جا میکردن، با شونه های آهنی اینا ریش ریش میکردن به جلوی مسلمانای دیگه که دیگه را بلکه از ایمان خوب بگردن خدا میگشتن. ربط القلب که شده میره کنه دیوانه کنی، دیوانه میشه انسان به همین معناه. غیر از الله دیگه چیزی نمیشناسه، غیر از ایمان دیگه چیزی نمیشناسه. صحابه میرم بودن میگه از من اگر بپرسی که تو کینی مسلمان، به چی کینی؟ به چه اسلام، مادر تو کینه اسلام، پدر تو کینه اسلام، وطن تو کینه اسلام. غیر از اسلام دیگه چیزی نمیفهمم. سیاه و سفید و عرب و عجم و عادت ما چی رقم بوده و چی رقم عادت، نه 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 دیگه پاور ما نیه. به همین خاطر است که در مقابل پدر خواهم استاد میشه، در مقابل بچه خواهم استاد میشه، در مقابل قوم خواهم استاد میشه، در مقابل سرمایه و دارایی هم استاد میشه، در مقابل غیرت خواهم استاد میشه. او غیرتی که 30 سال 40 سال به نام غیرت یاد گرفته بوده، حالا چون رسول الله صلی الله علیه و سلم یاد میدن که غیرت نیه، از او هم میگذره. حتی به درجه میرسه که از طبیعت خمیت به اصطلاح رها میکنه. صحابی میگه در کنار رسول الله صلی الله علیه و سلم نشسته بودم غذا میخوردم، دیدم اینا به طرف کدو زیادتر میل دارن میخورن. اصلا طبیعت نبگش دیگه من کدو خوش داشتم خیلی. به این درجه میرسه. صحابی میگه یک طرف رسول الله صلی الله علیه و سلم نگاه میکردم، به طرف ماه نگاه میکردم، به طرف اونا، به طرف ما، به طرف اونا، به طرف ما. بالاخره فهمیدم که چون ماه شب 14 به مقبولی مثال میزنن، فهمیدم که این ماه ما، این حبیب ما، این از اون ماه خیلی مقبول تره. ربط القلب به همین درجه که امیدوارم الله متعال این نصیب ما و شما بکنه. پس از این نظرم که نگاه بکنین، ما و شما کسانی که الحمدلله به هدایت رفتیم، لکن احتیاج به استقامت داریم یا نداریم؟ استقامت خدا میتونه. ما چند روز دیگه عمر میکنیم، آینده چی کار میشه؟ فتنه هایی که در آینده میایه چی رقمه؟ کی میتونست تصور بکنه 10 سال پیش که به در و دیوار کوچه و بازار ما اکثر سود بشه، به این سود حمایت هم بشه، صحیح سود هدایت بشه. یک بانک سودخور مردارخور ورشکست بشه، تعاون میکنه، دولت کلا به پشت استاد میشه که نه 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 مگری ورشکست نشه، مگری بمونه. به این درجه قوت پیدا میکنه. صحیح؟ و مثل ازی خدای نکرده یک دفعه نزی بدتر شد. خدای نکرده دیدیم که ما به فتنه کلانتر گیر آماده. خدای نکرده دیدیم که ما به اینجا درس تفسیر میخونیم، از اونجا دیدیم بالا ما فیر کردن. به مثل برای روز خواهی رقم شد، اونا نماز میخونن، از این طرف بالا فیر میکنه، برکت دوم نماز صبح بالا فیر میکنه. شاید هم میرم باشه، شاید جرم تیار بشه، هر کس قرآن بخونه جرمه، خیلی از کشورها میرقمه. آیا به اینجا استقامت میکنی یا نه؟ و استقامت به درجه ربط القلب میرسی یا نه؟ اینجا که ما دعا میکنیم اهدنا الصراط المستقیم، ای بار پروردگارا راه راست را همیشه برای ما داشته باش، مبادا تا حال مسلمان بودیم از این بعد نعوذ بالله بدتر باشیم. درجه به درجه هدایت ما زیاد بکن. صراط المستقیم چی هست؟ صراط المستقیم به شکل خلاصه راه اسلامه. در قرآن مجید در آیات دیگه است، باز که همونجا رسیدیم برش ما توضیح میدم. رسول الله صلی الله علیه و سلم الله متعال در قرآن میگه که و ان هذا صراطی مستقیما فاتبعوه، راه راست نمینه. باز میخونیم که راه راست چیه. صراط الذین انعمت علیهم، راه کسانی که تو بر اونا نعمت دادی. نعمت ها دو رقمه، یک نعمت مادیه، یک نعمت معنویه. نعمت مادی را الله متعال به کافر و مسلمان برکس میده. گاهی کافران تو خدا بیشتر نعمت میده، صحیح شد؟ اما نعمت معنوی الله به آدمای خوب میده. نعمت معنوی چی هست؟ نعمت معنوی همینه که الله متعال انسانها رو هدایت بکنه. در سوره نساء ما و شما میخونین، به اونجا الله متعال میگه و من یطع الله و الرسول، آیه 69 سوره نساء، و من یطع الله و الرسول، هر کس که اطاعت خدا و رسول رو بکنه، این آدم به همراه کسانی که خدا به او نعمت داده. اینایی که خدا به اونا نعمت داده کینه؟ من النبیین و الصدیقین و الشهداء
و الصالحین، راه انبیا، صدیقین، شهدا، صالحین. پس ما وقتی که میگیم اهدنا الصراط المستقیم چی میگیم؟ ای بار اله و پروردگارا، راه انسان هایی که تو اونا رو نعمت دادی، پیغمبرا، راه شهدا، راه صدیقین و صالحین، راه حضرت محمد صلی الله علیه وسلم و صحابه، ما رو به همون راه راهنمون و هدایت داشته باش. غیر المغضوب علیهم، نه راه کسانی که ای پروردگار تو بر اونا خشم گرفتی، غضب پروردگار. جلوتر گفتیم بسم الله الرحمن الرحیم. رحمان الرحیم چی معنا؟ بسیار الله متعال بخشنده و مهربانه. خواهی پروردگار نهایت مهربان بر بعضی کسا خشم گرفته، اونا مغضوب علیهم شدن. اونا کینن؟ در 6 جا الله متعال در قرآن مجید یا برای 6 گروه غضب خود گفته. خود الله متعال باز انشاءالله در وقتی که به آیات رسیدم میگین. مشرک منافق الله متعال بر اونا غضب گفته، در آیه 7 سوره فتح آمده. کافرای عنادی، کافرای ضدی، کافرایی که ضد میکنن اسلام نمیارن، یک حقیقت برای معلوم نباشه، حقیقت برای نامعلوم بازم ایمان نمیارن، و اینا هم الله متعال چه کار کرده؟ خشم خور گفته که باز انشاءالله در درس بعدی میخونین. مرتد آیه 106 سوره نحل آمده، مورد غضب پروردگاره. و دیگه کی؟ انسانی که مؤمن و مسلمان را قصدن به قتل میرسونه. و من یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فیها و غضب الله علیه. الله متعال برای رقم کسی خشم میگیره که انسان و مؤمن و مسلمان را قصدن به ناحق میکشه. سوره نساء آیه 93. به یهودیان الله متعال بر اونا خشم گرفته، غضب پروردگار بر اوناه. کسانی که از جهاد فرار میکنن، فرار یوم الزحف که در حدیث شریف هم آمده، گناه کبیره بزرگه، در مقابل دشمن استاد میشن، فرار میکنن. باز به سوره انفال یا آیه 16 توضیح میدن. اینا کسانی هستند که مورد غضب پروردگارگیری آمدن. مورد هفتم هم کسانی که در اسماء پروردگار به خدا شریک میارن، که ایران باز انشاءالله توضیح میدین. پس وقتی که ما میگیم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، یعنی میگیم چی؟ خدای ما رو مشرک نکن، خدای ما رو مرتد نکن، خدای ما رو توفیق نده که آدم بکشیم، خدای ما رو از جمله کافرای عنادی قرار نده، خدای در جنگ با دشمن ما رو نگذار که فرار بکنیم. غیر المغضوب علیهم چی معنا؟ اینمی معنا، اینمی راه غضب شدگان رضی بیزاریم خدایا. ولا الضالین، و نه هم راه گمراهان جاهلا. بعض از مفسرین این هم گفتن که کسانی که غضب بر اونها آمده آدمایی که میفهمن لکن حقیقت قبول نمیکنن. گمراه کسانی هم که خود نمیفهمونن، برای یا نمیرن. یهودیا حقیقت رو میفهمیدن قبول نمیکردن، یهودیا حقیقت رو میفهمیدن قبول نمیکردن. الله متعال چی میگه؟ الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون ابناءهم. اهل کتاب حضرت نبی اکرم صلی الله علیه وسلم را همین رقم میشناختن مثل که یک کلمه از شما بچه خور میشناسه، پسر خور میشناسه. آدم هر چیز در امکان داره از یاد بره، نشناسه، متوجه نشه، هوشی نباشه، دور باشه نفهمه. خب بچه خور آدم میفهمه، بچه خور آدم میشناسه. اینمی رقمی که تو میفهمی که این بچه تونه، اینمی یهودیا اهل کتاب به همون رقم میفهمیدن که اینمی محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم پیغمبره. عبدالله ابن سلام میگه من از بچه خواهی یقین بیشتر دارم که این پیغمبره، چون والعیاذ بالله امکان داره زن نفر خیانت بکنه بچه از دیگه جای آورده باشه، اما در این که این رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبره ذره هم شک به ذهن من و من رقم میفهمیدم. خب با وجودی که میفهمیدن بازم ایمان نمی آوردن، با وجودی که میفهمیدن ایمان نمی آوردن. اینا دیگه ضدی و عنادی ان، مغضوب علیهم، غضب پروردگار بر ایناه، خشم پروردگار بر ایناه. اما یک گروه دیگه آدمای نافهم و نادان و جاهل بودن که دنبال اینه میرفتن که حق رو بفهمن. و این دو گروه در هر زمان است، این دو گروه در هر زمانی است، همیال هم است. هرچند در تفسیر اینا معمولا این رقم میگن که غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، مغضوب علیهم که هست مغضوب علیهم یهودیان و ضالین نصارایان، لکن این به عنوان یک مصداقه. این رقم نیه که فقط مغضوب علیهم یهود باشه و ضالین نصارا، یکی از مصداقای همینه. اما در آینده هم هر کسی که صفت یهودیار دیش مغضوب علیهم، صفت نصارا دیش و از جمله
ضالین. پس در نتیجه ما میگیم که ای بار اله و پروردگارا راه راست فرماییم، نه راه غضب شدگان و نه هم راه گمراهان. بعد از رسول الله صلی الله علیه وسلم برای ما یاد دادن که بعد از ختم سوره فاتحه چی بگین؟ آمین. آمین نه، بعضی غلط میگن آمین نه، میم تشدید نداره، آمین. آمین. آمین یعنی چی؟ یعنی اللهم استجب دعاءنا، ای بار خدایا پروردگارا دعای ما رو قبول بکن. در نزد امام ابو حنیفه رحمت الله علیه در نمازی که جهری خونده میشه آمین آهسته گفته میشه، چون میگن این ذکر دعای آهسته باید باشه. اما در نزد بقیه ائمه بلند میگن. لکن امیالی گپ برم بر شما بگم در آینده تمام تفاوت هایی که مثل این آمین گفتن، دستا خود در وقت رکوع و سجده رفع الیدین کردن یا رفع الیدین نکردن، دست خود بالا ناف بسته کردن یا زیر ناف بسته کردن، اقامت یک گفتن یا دو تا گفتن، در اذان شفع کردن یا نکردن و امثال مسائل فقهی که در بین ائمه اختلافی و تفاوت داره خود سرخلاص کنین. اینا فقط تفاوت در اولا و عدم اولای. ای که متاسفانه بعضی آمدن دشمنان دین آمدن اینا دو تا چیز جدا کردن. خدا بازم غرق رحمت کنه. استاد ما میگفت که امام ما امام شافعی، امام ما امام ابو حنیفه، امام ما امام مالک، امام ما امام احمد حنبل، اینا هیچ کدوم نعوذ بالله بیگانه نیان. ما خود بودیم برای ما یاد داده بودن نام هر چهار تا امام بزرگوار رو میفهمیدین. اینا هر چهار تا اولیاء الرحمنن، اینا هر چهار تا بردگار برگزیده اللهن و این چهار تا نیان صدها و هزارانن. هیچ کدوم از اینا بیگانه نیان نعوذ بالله. فرقی در چیه؟ فرق اینه که ما به عنوان حنفی چی میگین؟ مذهب برای ما امیر یاد داده. ما میگین آمین آهسته گفتن بهتره، لکن بلند گفتن بهتر، خوبتر. آمین بلند گفتن خوبه، لکن آمین آهسته گفتن خوبتره. دستا خور زیر ناف بسته کردن خوبتره، لکن بالا ناف بستن خوبه. با آدم هوشیار به خاطر خوب و خوبتر هیچ وقت جنجال نمیکنه، به مسجد اختلاف تیار نمیکنه، کسی از مسجد بیرون نمیکنه، کسی گمراه نمیگه. والله تمام حنفیای دنیا جمع بشه، تمام همین کسایی که زنده نعوذ بالله اگر امکان داشته باشه امام شافعی رحمت الله علیه بیه به اینجا زنده باشه، من نعوذ بالله جرأت میکنم و همین گستاخی میکنم که بگم تو جلوی نشو، من جلوی بشم نعوذ بالله. یا تمام کلونا همه جمع باشن به حرم شریف امام ابو حنیفه رحمت الله علیه باشن، برن به اونجا امام حرم نعوذ بالله این گستاخی میکنه، میگه من حنبلیم نمیگذارم تو جلوی بشی. استغفر الله. این خود نبوده، این ما تیار کردیم. این از کجا بره شما میگم؟ میگه پا بی دلیل نیه. ما یک کتاب داریم به نام احکام القرآن از جساس رضی حنفی، کتاب مشهوره که ما شما در آیات الاحکام یا در تفسیر احناف داره بمونه. در آیاتی که در رابطه با روزه فمن شهد منکم الشهر فلیصم با موجب علمی گپ میگه اختلافی که در بین ائمه اختلاف در اولا و عدم اولا. این دیگه دین جدای حساب نکنه. دین نیه یک مذهبه، یک روشه، این خوب و خوبتر و هر کس به امور رقمی که خودی میدونه و خدای عمل میکنه یعنی او برای درسته. آمین در نزد ما آهسته گفته میشه، در نزد اونا بلند گفته میشه، هر دو تا درسته. نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میفرمایند لقننی جبریل آمین عند فراغ من قراءة فاتحة الكتاب. برای من جبرئیل تعلیم داد که در وقت خلاص شدن از سوره فاتحه این امیر بخون و گفته شده که انه کالختم علی الکتاب، این مانند مهری که با آخر نوشته میزنن. در حقیقت چیزی که گفتین با آخر دیگه بیام چیکار میکنین؟ تابع میکنین. این بود سوره فاتحه. جلوتر گفته بودیم که سوره فاتحه این به نام تعلیم المسئله هم میگن. تعلیم المسئله یعنی چی؟ یعنی دعا کردن برای ما یاد میده. این شبای دعای روزای دعا کردن یاد بگیرین. دعا کردن چی رقمه؟ دعا کردن این رقم بود که اول عقیده ما معلوم شد به اینجا. الحمدلله رب العالمین، ما موحد مشرک نیم. الرحمن الرحیم، الله متعال و صفاتی رو میشناسیم. مالک یوم الدین، به کس دیگه باور نداریم، فقط الله. اول عقیده درست. بعد از چی کار میکنیم؟ بعد از عمل خود درست میکنیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایمان ما بر اساس توحید ما موحدیم. بعد از که این شد میگیم اهدنا الصراط المستقیم. حالا دیگه میخوایم خدایا راه راست در بر ما نشون بده، امر بر راه راست
هدایت بگردان. دعا که میکنین سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم هم روش پیامبرم امیر کمه. دعای ما با حمد و درود آغاز میشه. در دعا عقیده خور میگیم اللهم لك الحمد كله. مثلا یک دعایی که خیلی مشهور شد ما شما اکثرا یاد داشته باشین اللهم انت ربی لا اله الا انت خلقتنی و انا عبدك و انا على عهدك و وعدك ما استطعت. تا اینجا فقط توحید میگه ای الله تو کلونی، تو پروردگار منی، تو حاکمی، من غلامتونم، من بندتونم، من ناتوانم، من ضعیفم. رسول الله صلی الله علیه وسلم که دعا میکردن همین رقم میگفتن پروردگار آسمان ها و زمین ها، پروردگار که نفع و ضرر به دستتونه، غیر از تو کسی کاری کردن نمیتونه، الحلیم الرشید. تمام صفات الله متعال که میگفتن بعد از دعا میکردن. بهترین وسیله برای دعا همینه که عقیده توحیدی خود قبل از دعا بیارین. اگر به این رقم عربی یاد نداریم به فارسی امیر بگیم ای الله باور بیداریم که تو یگانه ای. ای الله تو فقط پروردگار منی، تو فقط شفا میدی، تو ضرر را از ما دور میکنی، تو مسافرها رو برمیگردانی، همه به دستتونه، غیر از تو کسی کاری کردن نمیتونه. ای الله مریض مر شفا بده. تعلیم دعا و همین رقمه و دعایی که میکنین امرو با عبادت هم باید باشه. و همین خاطرم یک فرصت عمده فراموش نکنیم. یک از اوقات خیلی مهم برای دعا کردن وقت افطار. وقت افطار که از صبح تا شب خوب دیگه تشنه شدیم، زنده شدیم، مونده شدیم، خسته شدیم، دست و پا ما از حرکت میمونه. اینمون وقتی که میگه گلاس رو میذاریم که ما افطار میکنیم نمیگیم ای الله ما به خاطر تو روزه گرفتم. تو خوب میفهمی دنیا جمع میشد بزرگ به سر این کار کسی کردن نمیتونست. ریا هم خونی ای الله چون اگه ریا می بود خودم پشت سر باز میخوردم. خدا تو خود میبینی که به خاطر تو نه، من بنده تونم، من غلام تونم، ای الله تسلیم تونم، همین عبادت را انجام دادم، دعا رو بپذیر. وقت افطار هر سال من توصیه میکنم، ولی برای شما توصیه میکنم وقت افطار رو حیف نکنه. وقت افطار به غذا پختن و به معامله و به سودا و به گپ زدن و به جنجال کردن و به تلویزیون نگاه کردن و به امثالی حیف نکنین. چند دقیقه که به افطار میمونه چقدر جالبه. به کنار دسترخوان بشینین، تفلکا خورم بشونین، فامیلم بشینه، از اوسونا و از اینکه گفته تیر بشینین اونجا. اگر همه دعا یاد دارین هر کدوم دعا بکنین. طفلک آخر بگین دعا کنن. طفلک معصومن 4 ساله 5 ساله. ای طفل دعا کن خدا مشکلات رو کم بکنه. مرد دعا کن خدا هدایت کنه. مرد دعا کن که مشکلات کم بشه. من سنگدلم تو دعا کن که به دعای تو من نرم دل باشم امثالی. اگه اینا با دعا یاد ندارن یک کدوم دعا کنین همه آمین بگن. وقت افطار وقت مبارکه، وقتی که الله متعال دعا رو ان شاء الله استجابت میکنه. بعد از اون گلاس دارین خرما دارین میخورین و ان شاء الله نماز خور میخونین. خب در حقیقت اینا یک حکمت چیه؟ یک حکمت اینه که ما یک عبادت کلان انجام دادیم. بعد از درس قرآن هم ما ان شاء الله دعا میکنیم ای الله همین از ما بپذیر. همین ان شاء الله عبادت بوده. دعا به همین رقمه. این سوره شد تعلیم المسئله، دعا رو برای ما یاد میده. نکته دیگر هم اشاره کردیم. قرآن مجید 3 موضوع عمده داره: توحید، نبوت، معاد. در طول درس قرآن ان شاء الله توضیح میدیم. در این سوره هم توحید آمد، هم نبوت آمد، هم معاد آمد که جلوتر اشاره کردیم. الحمدلله رب العالمین توحید، الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین نام توحید، اهدنا الصراط المستقیم و این نبوته. چون راه راست را الله متعال توسط حضرت محمد صلی الله علیه و سلم برای ما چیکار کرده؟ نشون داده. اما این که باز مغضوب و ضالین میگن بازی دیگه برمیگرده به آخرت. الله متعال برای ما و شما توفیق بده که این سوره رو یاد بگیریم و به این عمل بکنیم.